ویدیو قرار در مورد همه تنظیمات کانتر استرایک با هم دیگه صحبت کنیم، از ویو مدل کراس چیر گرفته تا ادوانس ویدیوتون، و قرار یه سری تنظیمات خاص هم در موردش صحبت کنیم که وسط ویدیو بهتون میگم. اسکین سواب یک وبسایت ترید برای آیتم‌های CS2 تون که به شما اجازه میده اسکین‌های قدیمیتون رو با جدیدتون آپگرید کنید و اینونتوریتون رو حسابی ارتقا بدید. همچنین میتونید با استفاده از کد من توی اولین ترید خودتون یه اسکین تا ارزش $50 رو به صورت رایگان دریافت کنید. توی صفحه تریدشون میتونید آیتم‌های قدیمی خودتون رو با آیتم‌های تمیزتر و بهتر تعویض کنید با بهترین قیمت. همچنین میتونید اسکین‌های بازار چین رو که ارزان‌تر از بازار غربی هم مستقیما از اسکین سواب خریداری کنید بدون نیاز به آیدی چینی و پاسپورت. اسکین‌های CS2 خودتون رو میتونید از طریق ارز دیجیتال به فروش برسونید و اگر کد من استفاده کنید به صورت مادام 3% بونس روی فروشتون دریافت می‌کنید و هیچ نیازی هم به KYC و اراز هویت نیست. با لینک داخل دیسکریپشن که کد من میتونید توی اولین تریدتون یه اسکین رایگان و 3% بونس مادام دریافت کنید. اولین بخش بریم در مورد ادوانس ویدیو صحبت کنیم که بچه‌ها خیلیاتون سوال داشتید. یه سری تنظیمات بچه‌ها شخصیه توی ادوانس ویدیو، ولی من کلا توضیح میدم که هر کدوم چیه و شما باید بستگی به سیستم خودتون بیاد اینا رو تغییر بدید، بالا پایینشون بکنین، کم و زیادشون بکنین و FPS بهتری بگیرین. اما یه سری چیزا باید حتما روشن باشه. گزینه اول بچه‌ها بوست پلیر کنتراست، همونجوری که از اسمش پیداست باعث میشه اون پلیرها از صفحه پشت یکم بیشتر جدا بشن و کلا کنتراستشون بیشتر باشه و کمک بکنه شما بیشتر ببینید اون پلیرها رو. در نتیجه این رو حتما بذارید روی انیبل. هر مدل سیستمی که دارید این رو روی انیبل نگه دارید. گزینه دوم بچه‌ها ویسینک، همونجوری که می‌بینید دیزیبلش من کردم. این بچه‌ها اگه انیبل باشه یه خورده‌ای باعث اینپوت لگ میشه. کلا بچه‌ها این از پارگی صفحه جلوگیری میکنه، یه همچین مفهومی داره، ولی در کل این رو باید دیزیبل بذارید. تمام پلیرهای خوب دنیا اینو رو دیزیبل میذارن، هیچ کس ازش استفاده نمیکنه. بریم 1 2 3. انویدیا رفلکس لو لتنسی بچه‌ها یه جورایی اینپوت لگ بین مثلا این موس و کیبوردتون شما کاری که میکنین تا به انجام برسه یه همچین چیزیه و اگه خیلی سیستم ضعیفی دارین دیزیبلش کنین، اگه سیستم متوسط دارین انیبل باشه و اگه دیگه خیلی قویه میتونید انیبل هم بوست باشه. تنظیماتی هم که بچه الان من دارم روی سیستمم تنظیمات دانکه و میتونید روی همین انیبل هم نگرش دارید. ماکسیموم FPS این گیم در مورد FPS که توی خود گیم تجربه میکنین این رو در حدی بذارین که بچه‌ها بالاتر از مانیتورتون باشه. اگه 244 مانیتورتون بذارین 300 400 تا باشه مشکل نداره و خب هر چقدر هرتز مانیتورتون بیشتره FPS رو بیشتر از اون بذارید. و ماکسیموم FPS این منیو هم بچه‌ها میتونید روی همین حالا 100 مثلا من اگه مانیتورم 144 روی 147 مثلا میذارم کافیه. بیشتر 90 تا نذاشتین چیز مهمی نیست. توی منوتون چقدر FPS بده بهتون که حالا زیاد نیازی بهش نرین، 60 هم میتونین بذارین. حالا در مورد تنظیمات پریست که تنظیمات اصلی خود بازیه، حتما این رو بچه‌ها روی کاستوم بذارین. خودش رو وقتی میذارید وری های کلا همه چی روی دیگه های کوالیتیه و خب خیلی تاثیر منفی روی FPS تون داره و خب خیلی هاشم چون نیاز ندارین وری های بذارید به نظر من اشتباهه. گزینه اول بچه‌ها آنتی الایزینگ مود برای گوشه های تصویر بیشتر استفاده میشه و صاف کردن گوشه ها. البته اینو من بگم بچه خودم اینو نمیدونم دقیق چیه و تحقیقاتی که با چت جی پی تی کردم اینو داره میگه و میگه آقا بیشتر از 2x 4x نیاز نیست. من روی تنظیمات دانک دیدم رو 8x گذاشته، من خودم روی 4x هم بود هیچ مشکلی نداشتم و زیاد از حدش بچه FPS تون رو میاره پایین. من خودم الان برش میگردونم روی 4 میذارمش، کافیه 4 به نظر من و این هرچی بالاتر باشه FPS شما اگر سیستمتون ضعیف باشه میاد پایینتر. گلوبال شادو کوالیتی بچه‌ها در مورد سایه هاست و ما اگه روی لو بذاریمش یه جوری سایه‌مون خب اون جذابیتش از دست میده و روی وری های اگه بذاریم تمام مثلا درخت‌ها و اینا همه سایه دارن و خیلی جالب میشه. و یه موضوعی که وجود داره قسمت پایینی که داینامیک شادوه، ما اگه بچه این رو روی سان اونلی بذاریم فقط سایه‌ای که خورشید میندازه دیده میشه و اگه روی آل بذاریم سایه‌ای که لامپ ها میندازن بچه‌ها مشخص میشن. به نظر من میتونه روی آل باشه، به هر حال یه جایی بود خورشید نبود یه سایه‌ای از طریق لامپ شاید یه پلیری مثلا افتاد روش. الان اگه من بذارم سان اولی این پلیری که اونجا داره دقت میکنید سایه‌اش معلوم نمیشه، ولی اگه روی آل بذارم یه سایه‌ای که ازش میفته روی زمین که فکر میکنم توی بازی کلا تاثیر مثبتی بذاره. گزینه بعدی بچه‌ها مدل و تکسچر دیتیل. کلا بچه‌ها این رو اگه روی های بذارین
کلا تکسچر مثلا خود اسکینی که دارین، اسکینای بقیه، محیط بازی و این حالت ها بالاتر میره، ولی خیلی تفاوت زیادی نداره و سیستمتون رو یه خورده اذیت ممکنه بکنه، روی FPS تاثیر منفی داره. و اگر روی لو بذارید که به عنوان مثال میگم دانکم روی لو بود، واقعا خوبه و کار درستیه به نظر من. آنچنان آدم متوجه نمیشه چون به هر حال کانتر یه بازی شوتینگ حرفه‌ایه. بازم اگه شما دوست دارید که خیلی اون های کوالیتی رو تجربه کنید، اینو بعد روی های بذارین. یکی از بچه‌ها مهمترین تنظیمات که خیلی روی FPS هم تاثیر داره این فیلترینگ مode. بچه‌ها این واقعا وقتی هر چی ببرید شما بالاتر، اون جزئیات سفر رو براتون بیشتر میکنه که حالا من الان یه دونه مثال براتون کامل میذارم. توی بچه‌ها کانتر مثال دارم میگم، ما اگه زوم کنیم روی این قسمت پایین، اگه ما روی این حالت باشیم با این حالت، ببینید واقعا تفاوتش رو داریم میبینیم دیگه. هرچی حالا بیاریم روی دوباره بلندر، دوباره بریم روی 16x، حالا یه خورده اینجا داره کم نشون میده، این تارتر میشه. خب بذارید الان نگاه کنید تکسچرش داره باز میشه. ببینید توی دید ما آنچنان تأثیری نداره، چرا دروغ، ولی ریز بشی تأثیر داره. در نتیجه به نظر من روی بلندر، روی بلینیر، البته من اینو دارم یک ساعت بلندر اشتباه میخونم، عذرخواهی میکنم، روی این گزینه باشه بلینیر اگه اشتباه نخونم بهتره و کمتر سیستمتون رو سنگین میکنه. دو گزینه بعدی بچه‌ها که جلوشون دیتیل داره، شیدر و پایینیش، این دوتا بچه‌ها بیشتر در مورد دیتیل ریز کنتراستی، مثلا نید، مولی، اسموک، ذرات بازی، نور، نمیدونم مثلا حالا اینو الان لوهایش بکنیم اینجا خورده مشخص میشه، مثلا نور لامپ، نمیدونم نور آتیش، روی این مسائل بچه‌ها تاثیر خیلی زیادی میذاره و این رو بچه‌ها به نظر من روی لو بذارید و اگر دوست دارید روهای هم میتونید بذارید. پایینیش هم بچه‌ها اگه دوست داشتید الان تاثیرش رو بهتون من نشون میدم. وری های بچه‌ها مثلا این آتیشی که اینجاست داره خیلی قشنگتر و خوشگلتر و جذابتر میسوزه. روی لو اگه بذاریمش یه خورده دیتیلش کمتر میشه و یه دونه عکس الان من براتون میذارم، مثلا روی ترکیدن مثلا نارنجک، بوم، اینجور چیزا بچه‌ها خیلی تاثیر داره که من ترجیح میدم روی لو باشه. بچه‌ها این گزینه پایین امبینت کاش واقعا اینا رو ترجمه‌اش قبلش میدیدم، ببخشید. این بچه‌ها باعث میشه یه سری سایه‌های ریز، بذارید من ببینم یه مثال میتونم براتون بزنم روی این قسمت. اگه بذاریدش روهای این بچه‌ها، این یه عکس حالا براتون میارم کاملا مشخصه که چه آها اینجا میشه فهمید سایه. ببینید بچه‌ها الان این کاراکتری که اینجا ما داریم اگه دیزیبلش کنیم یه سایه ریزی، اون سایه اصلی نه، یه سایه ریزی که میخواد بیفته نمیفته، اگه روی های بذاریم میفته. تأثیر خاصی توی بازی نداره بچه‌ها، این هیچ تاثیر خاصی نداره، نه قرار سایه طرف جلوتر ببینی از اینجور حرفا، نه این مدل تاثیراتو نداره، اما یه خورده به هر حال کوالیتی بازی رو بالاتر میبره و جذاب میکنه که دیزیبل هم میتونه باشه. به نظر من این هم تنظیم مهمی نیست و روی دیزیبل بذارید. های داینامیک رنج بچه‌ها توضیحش اینه که بین سفیدی و تاریکی یک بینی وجود داره و اون بین رو جذاب‌تر ما بتونیم ببینیم. اگه کوالیتی بذاریم تاثیر نور، تاثیر نمیدونم اون دیتیلی تاریکی و اینا بهتر میشه، روی پرفورمنس FPS بیشتر میگیریم ولی این موضوعات کمتر میشه. حالا زیاد بچه‌ها شاید اینجا به ما چیز خاصی تو این تصویر نشون نده، ولی این رو ترجیحاً روی کوالیتی بذارین، یه خورده مصرفش بالاتر میاد ولی تنظیمات خوبیه، تو بازی تاثیر خوب داره. مثالش بچه‌ها توی گیم میشه مثلا یه جای تاریکی انمی وایساده تو سیتی، مثلا وایساده تو تونل، بعد تو تاریکی شاید ازش نبینی اگه روی پرفورمنس باشه. یه جاهایی، یا نه حالا همیشه، یه جایی شاید نتونی ببینی، بدتر ببینی، نتونی خوب تشخیص بدی و اینجور حرفا. روی یه سری نکات ریز میتونه این روی کوالیتی باشه شما رو کمک کنه. گزینه آخرم بچه‌ها سوپر رزولوشن. این بچه‌ها خیلی تغییر میده. اگه اینو بچه‌ها روی پرفورمنس بذارین، اگه سیستمتون ضعیفه میتونین روی پرفورمنس بذارین و واقعا بچه‌ها یه خورده میبینید همونجوری که این تصویر
کلا دیگه تارتر میشه، دیتیلش میاد پایین. اگه روی بالانس بذاریم یه خورده بهتر، کوالیتی بهتر، اولترا کوالیتی خیلی خوب و در بهترین حالتش بچا دیزیبل. اگه سیستم خوب دارید قطعا دیزیبل بذارین و بهترین کیفیت رو تجربه کنین و اگه سیستمتون هر چی ضعیف‌تره میتونید رو به سمت بالا ببرید که در کل بچا FPS بیشتر، رزولوشن کمتر، یک همچین خاصیتی داره. این بود بچا از ادوانس. یه توضیح مختصرم در مورد ویدیو بدم. بچا کلا کانتر رزولوشن‌های بسیار مختلفی داره و اگه میبینید که تصویر بعضیا وایده، از این قسمت بچا تنظیم میشه. نگاه کنید اینجا ما 3 مدل بچا رزولوشن میتونیم داشته باشیم: 4 و 3، 16 و 9، 16 و 10. 16 و 9 که رزولوشن عادی که همه بازی میکنن توی گیم‌های مختلفی که میزنیم که 1920 در 1080 یعنی کیفیت HD و قسمت این نورمال بچا 4 و 3 که خود من روی 1440 در 1080 بازی میکنم. اینجا شما میتونید اینجا فول اسکرین و حالا ویندوز اسکرین و فول اسکرین ویندوز هم داریم که به نظر من باید همیشه رو فول اسکرین بازی کنیم، ولی فول اسکرین ویندو هم خوبه، میشه بازی کرد و شما اینجا میتونید اپلای کنید. ببینید الان روی 4 و 3 صفحه کشیده تر میشه و کلا پلیرها کشیده تر میشن و اینجور مسائل. اگر که روی 16 و 9 عادت دارید که خب راحت میتونید بازی کنید. 16 و 10 یه خورده بچه‌ها همچنان وایت هست نسبت 1920، کیفیت بالاتری داره اما تصویر کمتر از 4 و 3 کشیده است. این قسمت رفرش ریت هم مانیتورتون هر هرتزی که داره میتونید تنظیم کنید. برایتنستونه که میتونید اینجا هم تنظیماتش رو انجام بدید و من الان به خاطر ویدیو روی 1920 در 1080 میذارم همچنان باشه. قسمت اودیو بازی هم که بچه‌ها مستر ولوم که میشه ولوم خود بازی، مین منو که حالا مثلا چیزی که داره اون پشت پخش میشه، حالا اگه موزیکی چیزی هم بخواید میتونید صداشو بذارید باشه. اینجا بچه ها اسپیکری که مثلا هدفونتون رو میتونین انتخاب کنین. چیز مهم خاص دیگه این نداره. این قسمت بچه ها پلیرهای دیگه چقدر درصد صداشون باشه میتونید کم و زیاد کنید. میکروفونتون که حالا دارید چه میکروفون این چه میکروفون هدستون استفاده میکنین رو اینجا پوش تو تاک و دیزیبل و اوپن میکروفون میتونین بذارین که قطعا به نظر من پوش تو تاک بذارین. هر وقت که دلتون خواست یه دکمه رو میگیرین که میتونین صحبت کنین. این قسمت بچه‌ها وایس اینپوتتون باید انتخاب کنین میکروفونتون رو که برای من هایپر ایکسه. اینجا خودش بچه‌ها قسمت کیبایند حالا یک سری توضیحات میدم ولی اینجا خودش هم بچه‌ها گذاشته مستقیم میتونین برین بزنین مثلا یک دکمه رو انتخاب کنین برای پوش تو تاکتون. هیر مای اون وایس که خب اگه آن کنین صدا خودتون رو میشنوین که چقدر کوالیتی داره و اینا. تریگر میکروفونتونه که این رو بچه‌ها هر چقدر که ببرید اینور دیگه الان صداتون رو نمیشنوین. اینو اگه آن کنین میتونین ببینین که آقا چقدر صداتون داره پخش میشه. تریگرتون رو تنظیم کنین. عرضم به خدمتتون اینجام که دیگه مشخصه، چیز خیلی خاصی نداره. ولوم اتفاقایی که تو بازی میفته مثلا یه سری چیزا مثل MVP ولیوم، مثلا اون کسی که MVP میشه یک دونه ساوند کیت براش پخش میشه، اگه خیلی صداش زیاده خوب کمش کنید. اینا رو میتونید دیگه کاستوم خودتون تنظیم کنید. اینجا موزیک دیگه چیزایی که موزیک داره. قسمت گیم هم بچه‌ها انیبل دیولپر کنسولتون رو حتما روی یس بذارید. این بچه‌ها باعث میشه این کنسول براتون باز بشه. یه سری کارا اینجا میتونید انجام بدید که واقعا خوبه. این قسمت بچه‌ها پینگتون رو نشون میده. با رفرش کردنش میتونید اینجا ببینید کدوم سرورها پینگتون داره جواب میده و خب اینو هر چقدر بالاتر ببرید سرورهای بالاتری براتون توی رده فایند قرار میگیره. یعنی هر سروری که زودتر پر بشه شما میافتین و هر چقدر که بیارین پایینتر سرور رو محدودتر میکنه که به نظر من این رو اگر میخواید سرور دبی بازی کنید زیر 70 یا 80 بذارید. بستگی به پینگ خودتون. اینجا نوشته یونایتد عرب امیرات برای سرور دبی و هر چقدر بالاتر بذارین سرور استکهلم، فرانکفورت، آمستردام و ایندیا نرید. این بعضی از اینا هم نرید ولی کلا به نظر من سرور ایو بهتره. میرسیم به قسمت مهم کراس شیر. بچا توی قسمت کراس شیر شما میتونید برید تنظیمات آدمای دیگر رو توی پروستینگ، تنظیمات آدمای دیگر رو سرچ کنید اینجا. مثلا آقا من مثلا تنظیمات دانک رو میخوام، دانک پروستینگ. اینجا بچه‌ها همه چیشون رو میتونین کپی کنین. شما اینجا که بیاین موسشون هست اینجا نگاه کنین. کراس شیر مثلا دانک رو من کپی میکنم اینجا. اول یک خورده تغییر میدم، بعد اینجا اینپوت تغییر دادم که تغییرش متوجه بشین. اینجا شیر اینپوت که بزنم اینجا اونو پیست میکنم و ایمپورت میکنم. ببینید کراس شیر من تغییر کرد. برای دوستم میخوام بفرستم، الان اینو مثلا میگم آندو بزنید برمیگرده حالت اول. برای دوستم میخوام بفرستم، اینو میزنم کپی میکنم، برای خودم کپی میشه میفرستم برای رفیقم راحت.
توی بازی هم حتی بچه شما میتونید کراس چیر بقیه رو کپی کنید، مال یه نفر رو میبینید کپیش میکنید و استفاده میکنید. حالا میخواید خودتون تنظیماتشو انجام بدید. هر کدوم از اینا بچه‌ها این مثلا نگاه کنین، مثلا بزرگ و کوچیک میکنه، این نمیدونم بازش میکنه، این نمیدونم مثلا اینو بزنید دورش یه دونه خط میاد. اینا رو دیگه حالا خودتون برید حتما بچه‌ها تنظیماتشو انجام بدید، خودتون متوجه میشید که آقا چی به چیه. نمیتونم بگم چه کراس شیری عالی چه بد فلان، نه، فقط تنها موضوع اینه فالو ریکویل رو نگاه کنید. حالا من گذاشتم روی یس که ببینید چه اتفاقی میفته. ببینید بچه‌ها اینو خواهشاً بچه‌ها خاموش کنید. شما اگه نمیتونین ریکویل بگیرین، باز اگه اینو بچه‌ها روشن بذارین واقعا تمرکز به نظر من به هم میریزه. این اصلا تنظیمات خوبی نیست. نظر شخصی من روی نو میذارمش و پلیر خوبی ندیدم تو دنیا این رو روی یس بذاره و اون کراس شیر دنبال اون مثلا ریکویل گانه بره. این خیلی چیز اشتباهیه. یه گزینه دیگه هم که خیلی مهمه بچه‌ها کراس شیر استایله که اینو بچه‌ها بعضیا من دیدم روی لگسی میذارن و نشون میده که دقت تیراتون اومده پایین و باز میشه کراس شیر یه جوری. به نظر من اینم تنظیمات خوبی نیست و حتما این رو هم بچه‌ها روی کلاسیک بذارید، کلاسیک استاتیک بذارید که تکون نخوره کراس شیرتون. تمرکز اینا بچه به نظر من به هم میریزه. میگم من توی پلیرهای خوب هیچ وقت ندیدم که این تنظیمات رو روی لگسی یا فالو ریکول رو روی یس بذارن. این دوتا خیلی مهم بود، گفتم حتما ویژه در موردشون توضیح بدم. قسمت بعدی بچه‌ها کیبورد و موس. خب اولیش که بچه‌ها ریورس موسه که به نظر من باید آف باشه. داک مود حتما هولد باشه، واک مود هولد باشه، زوم باتم هولد ریپیت دیزیبل باشه. موس سنسیویتیتون بچه‌ها دیگه خودتون میدونید بعد اینو پیدا کنید. به نظر من یه چیزی بین 90 تا 1 و 20 سی میتونه خوب باشه با دی پی آی 800 روی موستون. یعنی بچه‌ها موستون یه دی پی آی داره که اون رو باید بین مثلا فکر کنم 400 تا حالا بعضی از موسا خیلی دی پی آی بالایی دارن ولی مثلا دیگه نهایتا 1200 اینا. این بستگی داره که توی مثلا مانیتورتون دارین کار میکنین سرعت موستون چقدره. اینو مثلا موس من نور داره اینجاش، مثلا نورا تغییر میکنه، آبیش 800 دی پی آی، حالا موس شما مطمئنا این موضوع رو داره. دی پی آی 800 هم من خودم روی سنسیویتی 1 و 9. بعد ببینید از مچ میچرخونید، از ساعد میچرخونید موس رو، به اون نسبت تغییر بدین مثبتتون چقدره و این موضوعات رو حتما باید کراس شیرتون رو اسخای میکنم سنسیویتیتون رو در بیارین با تمرین کردن که ببینید آقا این سنسیویتیتون چقدره. برای خود من حداقل 100 ساعت تو کانتر طول کشید تا این سنسیویتی رو بچا در بیارم. حتما خیلی تو بازی تو این موضوع تاثیر داره. بشنوید اینو از من که تغییر بدید و مدل‌های دیگر رو امتحان کنید، حتما نتیجه مثبت میگیرین. اینجا هم که بچا کیبانداست که موومنت کیه که اینو به نظر من چیزیشو نیازی نیست دست آدم بزنه. اینا هم که بچه‌ها یه چیزای شخصیه میتونید کاستوم بکنید. اما حتما بچه‌ها برای گرینید، فلش بنگ، اسموک، دیکوی و حالا من خودم دیکوی چون استفاده میکنم حقیقتا نذاشتم براش و مولیتون اگه حالا همه رو گفته باشم، اینا بچه‌ها کیبایند بذارید براشون. خب بعضی من دیدم بچه‌ها با اسکرول موس اینا رو جابجا میکنن. بچه‌ها حتما براشون کیبایند بذارین. من الان گرینیدم روی 4مه، فلش بنگم روی دکمه بغل موسمه، اسموکم رو ویه، حالا دیکوی که استفاده نمیکنم، مولوتوفم رو سیه. این برای من حالا تنظیمات شخصی منه، میتونید شما استفاده بکنید اگه دوست داشتید. یه موضوع دیگه هم که خیلی مهمه پلیر پینگ. بچه‌ها مثلا نمیتونید یه وقت مایکی بدید چیزی بدید. من خودم با مثلا این موسم کلیک که میکنم اینجا مثلا علامت تعجب میذاره. بذارید بهتون نشون بدم. ببینید اینجا به عنوان مثلا یه دونه بزنم علامت تعجب، 2 تا بزنم یه حالتیه که آقا حالا کول داون شد، متاسفانه زیاد نمیشه از این استفاده کرد. اینجا انمیه، حواست باشه. یه همچین حالتی داره که به یاراتون هشدار بدین که اینجا ممکنه انمی باشه یا اینجا یه چیزی دیدم. یه همچین حالتی داره. بریم سراغ بچه‌ها FOV، بریم سراغ ویو مدل گان بچه‌ها. دیگه فکر می‌کنم آخرین نکته‌ای باشه که بعد بهتون توضیح بدم. ویو مدل گان بچه‌ها خیلی چیز مهمیه و اینم یک چیز شخصیه. اما شما میتونید حالا گانتون رو با من حالا گذاشتم سویچ گان رو روی کیو توی کی بایندها، اینم میتونید تنظیم کنید که گانتون بیاد دست راست دست چپ. تأثیری توی بازی نداره، روی دیدنه تاثیر داره فقط که حالا این من روی کیو میزنم مثلا میاد چپ میاد راست. این بچه‌ها تصویری که نصف کنید ویو مدلتون هر چی باشه اون سمت همین میشه، انگار
قرینه میشه، همچی حالتی میشه. و ویو مدل بچه‌ها x y z داره و اگه شما بنویسید توی کنسولتون این رو باید تنظیم کنید، بنویسید ویو مدل. قبلش یه چیز ساده هم بچه‌ها بخوام بهتون توضیح بدم، میتونید ویو مدل های آدمای مختلف رو کپی کنید. مثلا من ویو مدل دانک رو میتونم از اینجا قسمت ویو مدل بیام کپی کنم که اینجا z y و x، البته یه دونه f و v هم داریم، رو نوشته که این xش 2.5 yش 0 zش این، که حالا هر کدومو میایم توضیح میدیم که چیه و دقیقاً چه شکلیه. ببینید بچه‌ها بیایم روی قسمت ویو مدل، اگه x رو در نظر بگیریم راست و چپمون x، درسته؟ یک بار دیگه من اینو بزنم، اینو من کپی بکنم راحت باشیم. و اگه من بچه‌ها روی 0 بذارم و روی حتی منهای 2.5 من میتونم بذارم که میاد وسط تصویر، میبینید؟ خب نمیدونم، بعضی شاید اینجوری دوست داشته باشم بازی کنن. من یه لحظه این HUD رو ببرم. ببینید بچه‌ها ویو مدل x منهای 2.5 اینه و شما میتونید از منهای 2.5 نیم تا نیم تا بیاید بالاتر تا حتی به 2.5 برسید، خب که میاد سمت راست در این حالت ممکن. این پس شد x مون. دونه دیگه داریم بچه‌ها که y مون رو میتونیم بذاریم منهای 2 میاد عقب جان. خب که مثلا دارم میگم AK رو دست بگیرم، مثلا جلوه باحالی نداره، مثلا یه اسکینی چیزی آدم داشته باشه اصلا نمیتونه ببینش. بکنید بچه وقتی اینقدر عقبه به نظر من خود آدم بد میبینه و به نظر من این رو هم روی 0 یا مثبت 2، حالا چه شکلی 2.5 هم میشه این یا نه؟ آره روی 2.5 هم بچه دیگه خیلی دیگه دست به نظرم جلوه و زیاد از حد دیگه. روی همون 0 رو باشه به نظر من از همه بهتره. یه میزان استاندارد خوبیه که هم آدم اسکیناشو خوشگل میتونه ببینه، هم این که ارزم به خدمت چقدر 19 20 اسکینا خوشگل تره، ولی خودمون رو 4 3 بازی میکنم اسکینا یه خورده در و داغون میشن ولی دوست دارم دیگه 4 3 باحال واقعا. یه دونه بچه‌ها زد داریم که برای من الان روی 1.5 و اگه این رو بذارم روی 0 بالا پایینه بچه‌ها، این زد بالا پایینه که اینم خیلی دیگه بالاست. اگرم که بذاریمش زدمونو منهای 2.5 میاد خیلی پایین. و الان بچه‌ها میریم مال یه نفر رو کپی میکنیم. راحت ترین راهش اینه بچه‌ها ویو مدل یه آدم خیلی خفن رو کپی کنیم و بزنیم تو کنسولمون رو بیاد و باش بازی کنیم. اینم بچه‌ها از ویو مدل. امیدوارم این ویدیو واقعا به درتون خورده باشه. حتما برای دوستانتون که کانتر جدیدن شروع کردن بازی کردن اگه دوست داشتید این ویدیو رو بفرستید که اونا هم تنظیماتشون رو به دلخواهشون بتونن بچینن. و اینکه مرسی ویدیو رو تماشا کردید و بدرود.